تصورش رو بکنید، مرگی اونقدر دردناک که فریادتون برای 3500 سال روی صورتتون منجمد بشه. یا سرنوشت شومتر، مردمی که اونقدر از جسد شما میترسن که گردنتون رو به لبه تیز داس میسپرن تا دیگه هرگز بیدار نشین. تو این ویدیو با استفاده از تکنولوژی مدرن پرده از دو راز بزرگ و وحشتناک باستانی برمی‌داریم. زنی در مصر که فریادش در تاریخ خشک شد و دختری در لهستان که همسایه‌هاش اون رو یک هیولا می‌دونستن. وقتی علم با ترس‌های باستانی روبرو میشه، چه حقیقتی آشکار میشه؟ تو این ویدیو خواهیم دید. پس لطفاً تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید و اگر از دیدنش لذت بردید لطفاً با یه لایک از من و این ویدیو حمایت کنید. وقتی به گوشه‌های تاریک دنیای باستان قدم میذاریم با نوع متفاوتی از تاریخ روبرو میشیم. معمولاً باستان شناسی درباره اینه که مردم چطور زندگی میکردن، چی میخوردن، خونه هاشون رو چطوری میساختن و چه کسانی رو پرستش میکردن. اما گاهی ما شواهدی از چیزی شومتر پیدا میکنیم. شواهدی پیدا میکنیم از چیزهایی که اونها ازش میترسیدن. در سالهای 2024-2025 دو کشف جداگانه، یکی در بیابونهای سوزان مصر و یکی دیگه در یک گورستان قرون وسطایی در لهستان، ما را مجبور کرد تا با وحشت عمیق و درونی انسان از خود مرگ روبرو بشیم. داستان اول ما در انبارها و مخازن موزه قاهره شروع میشه. برای نزدیک به یک قرن موزه‌داران و محققان با دیدن یک مومیای عجیب که صرفاً به نام زن فریاد زن یا فریادکش شناخته میشد سردرگم بودند. این مومیایی که در سال 1935 در مخفیگاه دیرالبحری در نزدیکی اقصر پیدا شد، درست در نزدیکی مقبره خانوادگی سننموت معمار بزرگ و مشهور ملکه حتشبسوت دفن شده بود. اما برخلاف چهره‌های آرام و متین مومیایی‌های سلطنتی اطرافش، دهان این زن در یک حالت باز و وحشتناک انگار که در حال زجر قفل شده بود. برای دهه‌ها نظریه غالب این بود که حالت چهره اون صرفاً نتیجه یک مومیایی کردن ضعیف و بی‌کیفیته. فرض بر این بود که مومیایی کننده اون بی‌دقتی کرده، فک اون رو نبسته و اجازه داده که با تجزیه شدن بدن دهانش باز بمونه. این حالت اون رو صرفاً یک اشتباه در نظر می گرفتن. اما امسال تیمی به رهبری دکتر سحر سلیم، استاد رادیولوژی دانشگاه قاهره، تصمیم گرفتن که تحقیقات دقیق تری انجام بدن. با استفاده از تکنولوژی پیشرفته سیتی اسکن، اونا یک کالبد شکافی مجازی روی مومیایی انجام دادن و بدون آسیب زدن به پارچه های کتان مومیایی اون به زیر اونها نفوذ کردند. نتایجی که در ژورنال معتبر فرانتیر این مدیسین منتشر شد، نظریه مومیایی کننده بی‌دقت رو کاملا رد کرد. اسکن‌ها نشون دادن که اتفاقاً این زن با دقت و وسواسی باور نکردنی مومیایی شده. برخلاف رسم معمول مصر باستان که تمام احشا را از بدن خارج می‌کردن، مغز، قلب، ریه‌ها، کبد و تمام ارگان‌های حیاتی اون هنوز داخل بدنش بودن و به شکل عجیبی هم کاملا سالم حفظ شده بودن. پوست اون با مواد وارداتی و بسیار گران قیمت مثل رزین سرو کوهی و کندر آغشته شده بود. موادی که احتمالاً از جاهای دوری مثل مدیترانه شرقی یا شرق آفریقا آورده شده بودند. موهای اون با حنا و سرو رنگ شده بود و کلاهگیسی از الیاف نخل خرما به سر داشت که با کریستال‌های کوارتز پوشونده شده بود تا سفت، سیاه و جوان به نظر برسه. این یک تدفین ارزون و عجولانه نبود. این زنی از طبقه اشراف بود که با بالاترین احترام و هزینه ممکن در دوران دودمان 18 با اون رفتار شده بود. پس چرا داشت فریاد میکشید؟ تحلیل‌های دکتر سلیم به یک پدیده فیزیولوژیکی نادر و هولناک اشاره میکنه که به نام اسپاسم کاداوریک شناخته میشه. توضیح این پدیده هم اینه که برخلاف خشک شدن معمول بدن بعد از مرگ که ساعتها طول میکشه، اسپاسم کاداوریک انقباض شدید و آنی عضلات درست در لحظه مرگ.
در موارد مثل خشونت شدید، درد وحشتناک و یا استرس عاطفی عمیق در لحظه مرگ، عضلات میتونن به صورت آنی قفل بشن و بدن رو در آخرین حالتش خشک کنن. برخلاف ریگور مورتیس یا جمود نعشی که حالتی موقتی از سفتی عضلاته که چند ساعت بعد از مرگ در بدن رخ میده و در نهایت هم از بین میره، اسپاسم کاداوریک فوری و به شدت سخته. نتیجه گیری واقعا تکان دهنده است. زن فریاد زن احتمالاً در حالتی از وحشت خالص یا دردی اونقدر شدید مرده که عضلات صورتش در حالت فریاد منجمد شدن. مومیایی کنندگان با وجود تمام مهارت و مواد گرون قیمتی که استفاده میکردن نتونستن دهانش رو ببندن. انقباض مرگ خیلی قوی بود. اونا مجبور شدن اون رو همونطور که بود بپیچن و آخرین لحظه رنج او رو برای ابد حفظ کنن. ما احتمالاً هرگز نخواهیم فهمید که اون چطور مرده. آیا سکته قلبی بوده، یک حمله خشونت‌آمیز یا یک بیماری دردناک؟ اما سی-تی اسکن به ما چیزی داده که نزدیکترین شواهد به یک شهادتنامه از 3500 سال قبله. در حالی که زن فریاد زن واقعیت فیزیکی یک مرگ دردناک را نشون میده، کشفی در لهستان پرده از ترس ماورا طبیعی انسان از اتفاقات بعد از مرگ برمی‌داره. در روستای پین، باستانشناسان دانشگاه نیکولاس کوپرنیک در حال حفاری یک قبرستان قرن 17 بودند که محلی‌ها بهش لقب مزرعه خوناشام‌ها رو دادن. اینجا یک گورستان معمولی نبود. اینجا مکانی بود برای طرد شدگان اجتماعی، کسانی که در زمان حیاتشون از اونها میترسیدن و در زمان مرگ از اونها وحشت داشتن که مبادا برگردن. در اواخر سال 2024 تیم باستانشناسی مجموعی از تدفین‌ها رو کشف کرد که نشون میداد این ترس چقدر عمیق بوده. اسکلت دختری جوان که باستانشناسان اسم اون رو زوشیا گذاشتن، در حالی پیدا شد که یک داس روی گردنش قرار داشت. تیغه داس فقط صرفاً اونجا گذاشته نشده بود، بلکه طوری تنظیم شده بود که اگه اون سعی میکرد داخل قبر بلند شه، سرش رو قطع میکرد. این یک اقدام حساب شده ضد خوناشام بود که بهش تدفین آپوتروپاییک میگن. مراسمی جادویی برای دفع بلا و جلوگیری از بازگشت ارواح خبیث. در فرهنگ عامه و فولکلور اون منطقه موجودی به اسم استریگا وجود داشت. روحی بیقرار که با دو روح متولد شده و میتونست به دنیای زنده ها برگرده تا خونشون رو بمکه یا بیماری بیاره. داس یک ضامن اطمینان بود، یک مانع فیزیکی برای اینکه مطمئن بشن مرده میمونه. اما داس تنها اقدام پیشگیرانه اونها نبود. روی انگشت شست پای چپ اون باستانشناسا یک قفل آهنی مثلثی پیدا کردن. این قفل نمادی از بستن یک مرحله از زندگی بود. قفل کردن اون به زمین تا نتونه برگرده و روستا رو تسخیر کنه. نکته حیرت انگیز اینجاست که دانشمندان روی سقف دهان زوشیا لکه‌های سبز رنگی پیدا کردند. این احتمالاً اثر استفاده از محلول‌های حاوی طلا یا مس بوده که در اون زمان برای درمان دردهای شدید استفاده می‌شده. این یعنی زوشیا هیولا نبوده. اون احتمالاً به شدت بیمار بوده و رفتارهای ناشی از درد و بیماری باعث شده که مردم به اون شک کنن. کمی اون طرفتر اونا قبر دیگه‌ای پیدا کردن. این یکی متعلق به یک کودک 5 تا 7 ساله بود. کودک رو دمر و رو به خاک دفن کرده بودن. روشی که طراحی شده بود تا روح رو گیج کنه تا به جای بالا اومدن به سمت زنده ها، زمین رو به سمت پایین بکنه. ظاهراً در زمانی بعد از تدفین، روستاییان که هنوز میترسیدن نبش قبر کردن و پایین تنه کودک رو جدا کردن و باز هم یک قفل زیر پاشنه پاش گذاشتن. این تدفین‌ها مربوط به زمانی از آشوب بزرگ در لهستانه. قرن 17 عصر جنگ، طاعون و درگیری‌های مذهبی بود. وقتی جوامع تحت فشار و استرس شدید باشن، اغلب دنبال بلاگردون می‌گردن. افرادی که ناگهانی می‌مردن یا ناهنجاری جسمی داشتن یا مثل زوشیا بیمار بودن و غریبه محسوب می‌شدن، تبدیل به هدفی برای این ترس‌های ماورا طبیعه می‌شدن.
خوناشام‌های روستای پین احتمالاً مردم عادی بودن. شاید قربانیان بیماری‌های ناشناخته‌ای مثل سل یا وبا که در ذهن همسایه‌های داغدارشون تبدیل به هیولا شده بودن. وقتی این دو کشف رو کنار هم میذاریم، نگاهی عمیق به نحوه برخورد انسان باستان با مرگ پیدا میکنیم. در مصر هدف حفظ کردن بود. سالم نگه داشتن بدن با بهترین رزین‌ها و روغن‌ها تا روح بتونه تا ابد زندگی کنه. حتی اگه به قیمت حفظ کردن ابدی یک فریاد از سر درد باشه. اما در لهستان هدف مهار کردن بود. استفاده از آهن و فولاد برای حبس کردن روح در خاک و محافظت از زندگان در برابر مردگان. نظر شما در مورد این دو کشف شگفت انگیز چیه؟ در کامنت ها برام بنویسید و لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و با سابسکرایب کانال و فعال کردن زنگوله از ویدیوهای بعدی من مطلع بشید. با آرزوی دانش روزافزون.